بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله رب العالمین و الصلاة و السلام علی سید الانبیاء و المرسلین محمد و علی آله و صحبه اجمعین. اما بعد، بینندگان بسیار عزیز و گرامی، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. ما خدمت شما عزیزان ذکر کردیم که علم باعث سعادت انسان در دنیا و آخرت میشه و اسلام به علم و دانش اهمیت زیادی داده، به طوری که علم و دانش رو به اندازه‌ای که احکاممون رو بلد باشیم بهشون عمل بکنیم واجب و فرض قرار داده و این هست که آموزش و یادگیری علم واجب است. در جلسات گذشته صحبت از آداب طالب علم کردیم. طالب علم چه آدابی داره؟ شاگرد با استادش باید چه آدابی رو رعایت بکنه؟ و امروز صحبت از این میکنیم که یک عالم، یک استاد خودش باید چه آدابی رو رعایت بکند که علمش مفیدتر باشد. من حقیقتا قبل از این که به شما بینندگان عزیز در واقع بگم، امیدوارم که خدا به ما توفیق بده، الله متعال به ما توفیق بده که این آداب رو در زندگی خودمون به عنوان کسانی که درس میگیم و مطلب خدمت شما عزیزان بیان میکنیم، خدا به ما توفیق بده تا این مطالب رو رعایت بکنیم. یک استاد و یک عالم در وهله اول هدف از درس دادن و درس گفتنش باید رضایت و خوشنودی الله متعال باشد در وهله اول. حالا در کنارش چون وقتش گرفته میشه نمیتونه کار دیگه بکنه، پولی دریافت بکند، نزد علما اشکالی ندارد، اما باید اون درس رو و اون مطلب رو برای رضایت و خوشنودی الله متعال بگوید. همیشه نیتش رو بررسی بکند که من این کار رو برای الله متعال انجام میدم و این خیلی مهم است برای اینکه اخلاص در زندگی انسان ایجاد بشه و ما میدونیم که هیچ عملی بدون اخلاص در بارگاه پروردگار پذیرفته نمی شود. پس عالم هم در وهله اول باید آراسته به اخلاص باشد و للهیت داشته باشد، کارش رو برای خدا انجام بده. و نکته دوم که شایسته یک عالم و یک استاد هست این هست که آراسته به اخلاق خوب باشد، اخلاق زیبا باشد. شاگردانی دارند ازش درس میگیرند، دارند ازش درس میآموزند و نه تنها این که شاگردان دارند مسائل علمی رو ازش میآموزند، خب مسائل عملی و رفتاری رو هم ازش میبینند. در نتیجه باید از اخلاق والایی برخوردار باشد. پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم به عنوان بزرگترین معلم بشریت، قرآن کریم در موردش میفرماید و انک لعلی خلق عظیم. توی محمد صلی الله علیه و سلم بر اخلاقی عظیم هستی، اخلاقی بزرگ هستی. ولقد کان لکم فی رسول الله اسوة حسنه. رسول الله به عنوان بزرگترین معلم و بزرگترین استاد برای شما در ایشون الگوی نیکویی است. پس یک عالم و استاد باید در عمل و در اخلاق و در رفتار خودش الگو باشد برای دیگران. درباره پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم قرآن کریم میفرماید لو کنت فظا غلیظ القلب لانفضوا من حولک. اگر توی محمد آدم خشن و سخت دلی می بودی، صحابه از اطرافت پراکنده می شدن. پس یک استاد باید در اخلاقش هم اسوه باشد برای مردم، برای شاگردانش، برای کسانی که اونها رو درس میده تا ازش درس اخلاق هم بیاموزند. مسئله دوم و سومی که در واقع در اینجا مطرح هست این هست که در بحث آداب شاگرد هم اومد سکینه و وقار داشته باشد. سبکسری و شوخی های بیجا و کارهایی که در واقع اباحت و هیبتش رو نزد شاگردان و مردم کم بکند، از اینها پرهیز نماید. امیدوارم الله متعال به همه ما توفیق عمل بدهد. مسئله چهارم این هست که رعایت نظافت. رعایت نظافت. یک استاد باید در کمال نظافت
در جلسه درس حضور پیدا بکند. از هر اون چیزی که نظافت رو مختل می کند، بوی بدی که از بدن انسان می آید، یا لباسش، یا پراکندگی، یا ژولیده بودن، ریشش مرتب نیست، شونه نیست، از همه اینها باید پرهیز بکند، برای اینکه همه اینها در میزان یادگیری و هیبتش در نزد دانش آموزان و شاگردان تأثیر میگذارند. اگر یک استاد شما تصور بکنید مثلا با یک ریش ژولیده غیر مرتب، سر صورت غیر مرتبی سر کلاس درس بیاید و درس بدهد، خب این مطمئناً تأثیر منفی بر شاگردان میگذارد. و نکته بعدی که یه استاد بهش نیاز دارد این هست که از حسد و ریا و اعجاب و تکبر و تحقیر دیگران پرهیز بکند. علمای دیگر وجود دارند، اساتید دیگری وجود دارند، نباید به اونها حسادت بورزد. حسادت چی هست؟ حسادت این هست که آرزو داشته باشه که این نعمت رو فلانی نداشته باشه، من داشته باشم. نه، برای یک عالم شایسته نیست. یک استاد باید خوشحال بشود که یه استاد دیگری وجود دارد که بخشی از مسئولیت رو به دوش میکشد، بخشی از کار رو داره انجام میده. باید از این خوشحال بشه، نه اینکه بهش حسادت بورزد و یا اینکه خودش رو بزرگ ببیند، خود بزرگ بینی، اعجاب نفس داشته باشد، تکبر داشته باشد و اساتید دیگر و علمای دیگر و همکسوتان دیگر خودش رو با دیده تحقیر نگاه بکنند. نه، چه بسا اونها نزد خداوند از ما بالاتر باشند. اون کسانی رو که ما تحقیرشون میکنیم، اون کسانی که ما به اونها به دیده حقارت نگاه میکنیم، چه بسا نزد پروردگار از ما بزرگتر، مهمتر، شایسته‌تر و لایقتر باشند. در از این به شدت پرهیز بکنیم. شاید به ظاهر ما زبان گویاتری داشته باشیم، شاید به ظاهر ما قلم روانتری داشته باشیم، شاید به ظاهر ما ترجمه بهتری بکنیم، اما اون فرد دیگر و استاد دیگری که در کنار ما هست چه بسا نزد پروردگار مخربتر از ما باشه، اخلاصش بیشتر باشه، تقوایش بیشتر باشه. این هست که ما حق نداریم هیچ کسی رو با دیده تحقیر نگاه بکنیم، بخصوص یک استاد، بخصوص یک معلم. و این هست که این راه در واقع پیروزی و موفقیت هست. و نکته دیگر و نکته ششمی که یک استاد باید رعایت بکند، استعمال احادیث تسبیح و تهلیل و دعا. بعضی از علما میگویند که ببینید تهجد یعنی نماز نیمه شب بر رسول الله صلی الله علیه و سلم با عنوان بزرگترین دعوتگر و بزرگترین معلم واجب بود، اما بر امت واجب نیست. بعضی از علما میگویند باید دعوتگران و اساتید از این یاد بگیرند و ملتزم به نماز شب باشند و ملتزم به تسبیحات باشند و ملتزم به دعاهای صبح و شام باشند و ملتزم به این چیزهایی باشند. اینها معنویت میارند و باعث رشد انسان میشوند. هر چقدر یک استاد و یک معلم بیشتر اذکار و اوراد بخواند، بیشتر آداب شرعی رو رعایت بکند، بیشتر به نوافل پایبند باشد، تأثیر سخنش بیشتر خواهد بود. امیدوارم، از الله متعال میخواهم به همه ما توفیق عمل عنایت بکند. این هست که اساتید و علما و مربیان جامعه باید بیشتر از دیگران نسبت به سنن و نوافل و تسبیحات و سایر آداب شرعی پایبند باشند و این تأثیرش بیشتر هست. و نکته دیگری که یک عالم باید بهش پایبند باشه مراقبت پروردگار هست. همیشه این تفکر و این ذهنیت رو داشته باشد که من زیر نظر و مراقبت الهی هستم و الله متعال تمام حرکات و سکنات من رو زیر نظر دارد و مبادا دست از پا خطا بکنم. و همینطور در واقع عالم با طلابش هم باید مسائل زیادی رو رعایت بکند. اولا که هر اون چی که بلد هست به طلابش آموزش بدهد. هیچ علم و دانش مفیدی رو از شاگردانش و اطرافیانش دریغ نورزد. و اتفاقا یک خوبی که علمای ما و اندیشمندان ما در طول تاریخ داشتند این بوده که در واقع بدون چشم داشت، بدون اینکه بدل و
در واقع پولی در برابرش بگیرن، هرچه علم و دانش داشتن بر کف اخلاص گذاشتن و تقدیم مردم کردند. و چه خوب هست که اساتید امروز ما، علما، دعوتگران این گونه باشند و هر اون چیزی که در واقع دارند در طبق اخلاص بگذارند برای مردم. و این خودش باعث افزایش علم میشه، باعث افزایش دانش میشه و باعث گسترش دانش میشود. استاد و یک معلم خوب باید اون چرا که برای خودش میپسندد برای شاگردانش هم بپسندد. نه تنها اینکه علم و دانش رو به شاگردانش منتقل بکند، بلکه تقوا و خداترسی و ارزش‌های دینی و اسلامی رو هم به شاگردانش منتقل بکند. و این اون چیزی است که مطلوب هست. و نکته بعدی که هست، سعی بکنه که علم و دانش رو آسون به شاگردانش بگه. بعضی‌ها برای اینکه علم خودشون رو به رخ شاگردان بکشند، دانش خودشون رو به رخ شاگردان بکشند، مطالب رو خیلی سخت با کلمات قلمبا و سلمبا و سخت و دشوار مطرح میکنند، به گونه ای که فهمیدنشون برای مردم دشوار هست. این درست نیست. یک استاد خوب باید سعی بکند که علم و دانش و مطالب رو به آسانترین روش، به آسانترین شیوه بیان بکنه و در اختیار مردم قرار بده تا مردم ازش استفاده بکنند. به دنبال این نباشد که علمش رو و دانشش رو به رخ مردم بکشد، نه، بلکه به دنبال این باشد که علم و دانش رو به آسانترین شیوه به مردم منتقل بکنند. این یک استاد خوب هست. و نکته بعدی این که همونطوری که در بحث آداب شاگرد نسبت به استاد گفتیم، استاد هم باید در برابر شاگردانش متواضع و فروتن باشد، خشونت نداشته باشد. ما متاسفانه امروزه خیلی از ویدیو کلیپ هایی که پخش میشه میبینیم یه استاد قرآن، یه معلم قرآن، یه معلم مکتب، یک معلم معهد با چوب و کتک و تندی و شدت و حدت و خشونت لفظی و کلامی و با شاگرد برخورد میکند. خب این شرعاً جایز نیست، تأثیر بدی بر شاگرد میگذارد. استاد باید با نرمش و خوبی برخورد بکنند. ما گفتیم که خداوند در حق پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم میگوید که اگر تو با خشونت و تندی برخورد بکنی، این مردم از اطراف تو پراکنده میشوند. و مسئله بعدی که استاد باید داشته باشد اینی که بسیار علاقمند باشد که شاگردانش درس بیاموزند، شاگردانش عالم بشوند، شاگردانش بزرگ بشوند، علوم را بهشون منتقل بکنه. و مطلب بعدی این که ما گفتیم که استاد باید وقارش رو حفظ بکنه، ولی این نباید به این معنی باشد که با چهره عبوس و خشن و تند با دانش آموزان برخورد بکنه، بلکه باید همیشه بشاش و گشاده رو باشه و بگونه‌ای که شاگردان منتظر باشند که با این استاد گشاده رو برخورد بکنند. و مطلب بعدی این که یتفقد احوال طلابه، استاد احوال شاگردانش رو همیشه بپرسد. اگر یکی غایب شد، اگر یکی مریض شد، اگر برای یکی مشکلی پیش اومد، عزیزی از عزیزانش رو از دست داد، باش هم دردی بکند. مریض شد عیادتش بکنه، عزیزانش رو از دست داد تسلیتش بگه، نبود بپرسه، بگه فلانی پیدا نیست، کجاست، من نمیبینم، الان در حلقه فلانی در درسهای ما در مسجد همیشه شرکت میکرد، در حلقه درسمون بود، در این کلاس آنلاینمون فلانی بود، الان حضور نداره، کجاست، مشکلی پیش اومده برایش، گرفتاری پیش اومده. و این تأثیر بسزایی دارد. به شاگرد این چیز رو میرسونه که ایشون به شما اهمیت میده، برایش مهم هستید و در واقع درد و رنج استاد هست و این میتونه از نظر اخلاقی تأثیر بسیار بالایی داشته باشد. و نکته بعدی که استاد باید بهش آراسته باشه اینی که تلاش بکنه شاگردان رو هدایت بکنه.
راه خوب، علم و دانش مفید، قرآن و سنت صحیح پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم رو به اونها آموزش بده. برای اینکه اگر قرآن، اگر سنت های حسنه و خوب بهشون آموزش بده، تا زمانی که این شاگرد زنده هست و به اینها عمل میکند، نیکی برای استاد نوشته می شود و داخل قبرش هم ثواب برایش ثبت و ضبط میشه و میرسه. و همینطور شاگرد این شاگردان تا روز قیامت این جریان همچنان، این موضوع همچنان جریان دارد. این هست که در واقع تلاش بکنه که هدایتشون بکنه و یک معلم تلاش بکنه که تمام تلاش رو بکنه که یک مطلب نادرست، غیر صحیح، یک بدعت، یک خرافات رو به خورد شاگردانش نده، در واقع برای اینکه این باعث می شود که خب اونها بیراهه برند و این بیراهه برای مدت مدیدی چه بسا باقی بمونه. و یکی از نکات دیگری که جا دارد که عالم و استاد به شاگردش یاد بده اینه که لا ادری، نمیدونم. امروزه اگر از یک استاد، از یک عالم مطلبی رو بپرسن، رویش نمیشه که بگه نمیدونم، یک چیزی بالاخره در جوابش میگه. و در زبان عامه میگن که ملا کسی است که چپت نباشد، یعنی سکوت نکند، هر چی بگن یک جوابی داشته باشه. این درست نیست. چه بسا مردم به علمای بزرگی مانند امام ابو حنیفه، مانند امام شافعی، مانند امام مالک و احمد بن حنبل رحمت الله علیهم مراجعه میکردن و اونها میگفتن من نمیدونم. خیلی راحت، هیچ اشکالی هم نداره. باید به مردم رو این رو فرهنگ کرد که یک عالم گفت من نمیدونم، دلیل بر این نیست که ایشون عالم خوبی نیست، عالم بزرگی نیست، نه، بلکه عالم بزرگ و خوبی است که میگه که من نمیدونم، بلکه دلیل بر تقوایش هست، دلیل بر خدا ترسیش هست و این چیز رو باید به شاگردان آموخت. هم خود استاد در واقع این رو تبدیل به فرهنگ بکند که جایی که نمیدونه بگه نمیدونم و هم به دیگران یاد بده. و یک استاد در آدابش یکی دیگر این هست که یک سخن رو اگر احساس میکند یک درس، یک مطلب سنگین، سخت هست، 2 بار تکرارش بکنه، 3 بار تکرار بکنه تا اینکه شاگردان فرا بگیرند. امیدوارم الله متعال به همه ما توفیق عنایت بکند که در مسیر علم و دانش حرکت بکنیم، اونجایی که شاگردی میکنیم شاگردان خوبی باشیم با آداب شرعی و اونجایی که مقام استاد و معلم و دعوتگر رو داریم از محمد رسول الله و از صحابه الگو بگیریم و با تواضع، با فروتنی، با اخلاص، با تقوا، با خدا ترسی، با علاقمندی به کار به دعوت و مسیرمون ادامه بدیم. از اینکه ما رو همراهی کردید در این جلسه تشکر میکنم. تا جلسه دیگر، وقت دیگر، خدا یار و نگهدارتون.